عشق هاشا مکن تو دل براز و مکن که به قرارم تون خدا نکنم که به تو تنها منم دلم کنارم تون خدا نکنم که به تو تنها منم دلم کنارم عطر فاش به هوا چطوری بردن دلا که مثل بلبل به زمین و زمون بیا بوه هم زبون تو گل مخارم به زمین و زمون بیا بوه هم زبون تو گل مخارم که رسم وفا بیه سلف کیمیا تو با وفای که دور زمون نگردسی دلمون تو دل ببای عشق هاشا مکن تو دل براز و مکن که به قرارم خدا نکنم که به تو تنها منم دلم کنارم تون خدا نکنم که به تو تنها منم دلم کنارم عطر فاش به هوا چطوری بردن دلم که مثل بلبل به زمین و زمون بیا روی هم زبون تو گل بخارم به زمین و زمون بیا روی هم زبون تو گل مخارم باریکلا زنده باد زنده باد آفرین زنده باد بسیار عالی خیلی عالی آقای معتمدی ما هم بیایم پیش شما آموزش ببینیم همینطوری میخونیم آخرش قربون شما آقا شما من قبلا بخش سلام عرض می‌کنم خدمت شما و بینندگان سلام و بر شما استاد معتمدی و استاد مدرس و خانم سام بزرگوار. استاد معتمدی من قبلا از شما اجازه گرفتم رخصت خواهش گرفتم می‌کنم، شاگرد عزیزم. شما هستیم قربون تا محبت ابد شما ممنون می‌مونیم. از محبت زنده شما باشید. صادق عزیز و همینطور مهدی برادرش البته الان که خودشون از هنرمندان خوب هستن و دیدین عیار اجراشون و بله. توانمندیشون ولی یک زمانی قبلا به قول معروف با من یک مقدار کلاس داشتن آره افتخار ماست استاد قربون محبت یعنی مثلا واقعا اگه آقای کریمی هم بیان پیش شما ممکنه چیزی توش آقای کریمی که برای همون پرسیدم دیگه ببین اگه من بیام همینطوری میشم شما که عزیز و بزرگوار هستین چرا که نه محبت داری شما آره جای مهدیتون هم خالی داداششون هم خیلی خوب صدای بله. خیلی خوبی دارن آقا شما چند سالتونه من 28 سال ماشاءالله زنده باشی ایشان آره من اصلا همون زنده اولش باشی. که سوال زنده ایجاد باشی شد برام که با این سن که من یه چیز جالب حالا فارغ از موسیقی و اینها من به یک چیز جالب داشتم فکر می‌کردم و یک مقدار برای خودم احساسات برانگیز بود از یک شهری که به فرمایش دوست عزیزم امیرحسین 5000 موشک و راکت در زمان جنگ گرفته و الان از اون شهر این صدای امید بله. این صدای سرزندگی از حنجره صادق به عنوان یک نماینده از شهر چند ده هزار نفری دسفول در میاد برای من یک نماده که ایران و ایرانی و دسفولی 5000 تا موشک و راکت و خمپاره هم که میخوره باز اینجور امید و عشق از حنجرش دارم. من میخوام به نمایندگی از همه دسفولیا این صادق عزیزم رو ماچش کنم. قربونت عزیزم فدای تو بشم دم شما گرم بچه‌ها زنده باشید زنده باشید پرشور تشویقش می‌کنیم عالی عالی زنده باشید صادق صحنه قشنگی بله آقا من جا داره اینجا یاد کنم از یکی از هنرمندای موسیقی دسفول